همان از تلویزیون. الو؟ اون لباس مشکیه رو نمی پوشم. آها. خوشحال نشدی؟ خوشحال که شدم. لباس عروسی مریم رو بپوشم؟ قدیمیه؟ خیلی قدیمی نیست. بعدم مهم اینه که انوشه تا حالا ندیدتش. بهش میگم تو خریدی. نه. نه چیه؟ آخه چرا لباس قدیمی بپوشی؟ برو بازار یه جدیدشو بگیر. من اینقدر پول ندارم. دیروز که حساب باز کردم یه مقدار پول ریختم تو حساب. نمیشه برش دارم. پولش مهم نیست. اون کت آبی هم هست. تو جیبش کلید کموده. توش فکر کنم تقریبا 3,500 هست. همش رو بردار. اگه از حرفم ناراحت شدی منو ببخش. تو هم منو ببخش. دیوونه. بله پیداش کردی؟ به جز پول اون چیز دیگه ای که پیدا کردم من بگو. چی پیدا کردی؟ گردنبند من. برای چی از کمدم در آوردی گذاشتی تو کمدت ها؟ کلیدش رو کجا پیدا کردی؟ این اون گردنبندی نیست که تو خریدی. پس این گردنبندیه که من خریده بودم. تو کی اینو خریدی؟ بعد چرا بهم نگفتی؟ چطوری میگفتم؟ فکر کردم سورپرایزت کنم بهتره. زودم اومدم خونه ولی تو کل روز رفته بودی بیرون. وقتی برگشتی سورپرایز خودتو زدی تو صورتم. وای خدا، من خیلی شرمندم دانیال. اشکال نداره. بگو پولو پیدا کردی دیگه. آره برداشتم. حالا برو بازار. منم تا ساعت 5 میام. باشه خدافظ. باشه خدافظ. راستی گوش کن. دوست دارم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.